بدون شک خوشمزه تر از دسری که میخوام یادت بدم تا به حال نخوردی. با اکوکوک همراه باش. دو ردیف بیسکویت پتی پور رو با شیر مرطوب کنید و کف ظرف مناسبی بچینید. یه دوم پیمانه شیر سرد، یه پاکت پودر خامه، یه پاکت پودر کرم کارامل، 100 گرم خامه، 100 گرم پنیر خامه‌ای با همزن برقی یک دست کنید. مواد رو روی بیسکویت ها بریزید و 1 ساعت داخل یخچال بذارید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. چهار قاشق غذاخوری نوتلا، و 2 قاشق غذاخوری خامه رو ترکیب کنید. و روی مواد قبلی بریزید. سطحش رو صاف کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدیم. و روش شکلات رنده شده بریزید و 1 ساعت دیگه داخل یخچال بذارید. به ابعاد دلخواه برش بزنید. این خوشمزه جذاب رو در کنار عزیزانتون نوش جان کنید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم.